به نام خداوند بخشنده مهربان. دوستای گرامی، امروزها در شبکه‌های اجتماعی می‌بینیم یا عموما در حیات عامه خود می‌بینیم که چیزی به نام بداخلاقی هنگام اختلاف نظر دیده می‌شود. یعنی اگر یگان انسان در فیسبوک یا در یگان شبکه یگان چیز می‌کارد، ببینید که در شرح آن انسان‌های بددهان و بداخلاقی هستند که پر از دشنام و پر از گپ‌های نمی‌شدگی میکنن که این نشانه بی‌تربیتی اونها هست. خلاصه این چیزی نو نیست، البته این چیز قدیمه هست، از قدیم این چیز وجود داشت. مثلا برای نمونه یک مثال میاریم از حجاج بن یوسف ثقفی که یکی از حاکمای بنی امیه بود، حاکم عراق بود و زمان عبدالملک بن مروان. و این شخص خیلی شخص و ستمگری مشهور است. مرد نزد او آمد و از او دادخواهی کرد. گفت برادر من در فتنه ابن اشعث اشتراک کرد. یعنی دوستان برای فقط توضیح، ابن اشعث این یک سرلشکری بود که علیهش حجاج شورش کرد و بسیار انسانی به اصطلاح میگن که متکبر و به خود باور داشت و اینچنین هیچگاه از حجاج خودش رو کمم نمیدونست. از او یک سخن آمده است که هر باری کسی بالای منبر میبرد خطبه میکند، من هیچگاه خودم رو از او کم ندانستم. و ابن الاشعث وقتی که علیه حجاج شورش میکند سال 81 هجری، اون شورش را شورش قاریان یا شورش حفاظ می‌دانند، چون که بسیاری از علمای تابعین همراه ابن اشعث برآمده بودند، مثل سعید بن جبیر و غیره. اینجا هم مرد می آید میگه که برادر من همراه ابن اشعث برآمد. وقتی که برآمد شما او را نتونستید دستگیر کنید. اکنون آمده گفت آن امتیازهایی که دولت برای شهروندش قائل شده است ما را از آن محروم کردید، خانم ویران کردید، برای ما هیچی نمیتید. یعنی که تمام، یعنی قریب مونده است که فقط ما را از همین شهروندیتون بیرون کنید خلاص. حجاج گفت که من برای تو یک شعر از یک شاعر میخونم و شعر خوند که معنای شعرم همین است که گویا میشه که انسان برای خاطر یک مشکلی که قبیلهش کرده است جوابگر میشود، یا که ملتش کرده است جوابگر میشود، یا که منطقهش کرده است جوابگر میشود. معنای شعرش همین است، یعنی که اما انسان اساسی جنایتکاری که هست میتوند که گریزد یک اونجا و جان خودش رو رها کند. اما این شخص گفت من برای تو از این بهترش میگم. بهترش این است که چه خیلی در سوره یوسف آمده است، میگه که برادر یوسف میگه که فخذ احدنا مکانه انا نراک من المحسنین، یعنی که بجای که این بنیامین گیری و محکم کنی بجای ما رو گیر محکم کن. قال معاذ الله ان ناخذ الا من وجدنا متاعنا عنده انا اذا لظالمون. یعنی که معنی این است که اون گفتن که ما یک پدری کلان بزرگسال داریم، پیرمرد داریم که این مصیبت برای خیلی گران خواهد آمد و بجای این برادر ما رو گیر، یکی از ما رو گیر محکم کن. بعد در جواب یوسف میگه که معاذ الله ان اخ، یعنی که خدا پناه بیاد از این چیز، ما فقط همون شخص جنایتکار رو میگیریم، اگر که ما این کارو نکردیم ما از جمله ظالما خواهیم بود. بعد از اون حجاج کارگاه خود جغ زد، گفت که بره مرده که از نو امتیازاتش برقرار کنه، خونش از نو ساخته ته همون ماهانه‌ای که برای اون آمد ماهانه‌اش برگردونه. یعنی ما این برای اون نگفتیم که حجاج تعریف کنیم. یعنی اگر این کاری که عبدالملک ابن مروان و حجاج ابن یوسف ظلم و ستم میکنه بالی مردم کردن، اگر تمام همین کسمتیکای دنیا رو بیاریم ظلم اونها رو پوشونده نمیشود، روی پوش هم کرده نمیشه با این چیز. اما انسانی که تاریخ میخونه باید که هم چشم نیک داشته هم چشم بد داشته باشد. انصاف رو هیچ وقت نباید گم کرد، چون که این انسان ها کارهای خوبی هم دارن، مردگری هم دارن، جایی دارن که اخلاق دارن، جایی که بی اخلاقی دارن. از اون به اخلاقی حجاج همین بود که بجای برادر دیگر رو محکم کرد، بجای برادرش رو محکم کرد و در نتیجه وقتی که این آیت رو خوند حجاج قانع شد. بعد برای همون کارگرش گفت که هم برای مردم اعلام کن که الله تعالی راست میگه و شاعر دروغ میگه، چون که برای حجت خودش شعر شاعر را آورده بود. اکنون میبینیم که اینجا اگر یک شخص با یک شخص دیگر اگر اختلاف نظر داشته باشد، دیگر میشود این شخص قبیله خودش علیه این بسیج میکند، این شخص قبیله خودش علیه بسیج میکند. اگر در عائله هم خیلی، اگر زن و شوهر با هم جنگ کردن الان همیشه شکل میبینیم، یعنی که عائله مرد همش مرد یک انسان فرشته جلوه میاد،
اوایل زن باشه زن یک فرشته جلوه میدهد و در همین وقت اختلاف نظر معدن خود را اظهار میکنن، معدن خود را روشن میکنن که از کدام معدن است. یا اینکه مثلا گاهی میشه که بین دو ملا هم شدنش ممکن است، دو ملا هست مریدا دارن، این مرید خودش دارد، یک اختلاف نظری بسیط بین اونها میشه که اصلا مسئله شاید مستحبی باشد، لیکن میبینه که این مرید این ملا اینا دشنام میکنن، مرید اینش دشنام میکنن. یعنی که این را میگن بد اخلاقی در خصومت یا بد اخلاقی هنگام اختلاف نظر. بنابراین گاهی لازم میشود که اختلاف نظری به بیان آید تا اینکه ما معدن انسان ها را توانیم جدا کنیم. مثلا در استراوشن بسیارتر مردم به عباره دارن میگن که بسیار آدم طلا هست، آدم نغز است، طلا هست، این عائله طلا هست. یعنی برای چی؟ یعنی که انسان بزرگواریش همون عائله خوبیش تشبیه میکنن به طلا که معدنی از همه قیمت ترین است، یعنی معدنی اصیل است. اینچنین وقتی که اختلاف شد ما میتونیم که معدن انسان ها را بینیم، معدن انسان ها را فرق کنیم، اونو از کدام معدن هستند، معدن طلا هستند، این که معدن های بی قیمتی عادی. خلاصه این است که انسان باید هنگام اختلاف نظر دشنام نتید، قبیح نگوید، سخنهای بی‌ادب نگوید، بد اخلاقی نکند. السلام علیکم و رحمت الله.